دیدم جوانه که به مادر میگفت، دیدم جوانه که به مادر میگفت کی خواهی به زیر خانه قبرت خفت. از دستی تو من خسته و افگار شدم، در زندگی دل مانده و بیزار شدم. تاب و تب من اما بس است ای مادر، تا کی تو کنی زندگی را خونی جگر. برخیز که تو را خانه پیران ببرمی، شاید که زی من رفت شود دردی سرم. خول است که جوان چونی نمود با مادر، با آرزوی کم شدنی مشکلی سر. دستش بگرفت به خانه پیران برد، چنده نگذشت که مادرش آنجا مرد. چنده نگذشت که مادرش آنجا مرد. حتی به جنازش نرفت فرزندش، ای وای چقدر زیاد و بیش لبخندش. چنده نگذشت که این جوان هم پیر شد، از ضعف جسم و جان خود دلگیر شد. یک پسرش ورا پرستار نمود، در خانه کسی بهر او غمخوار نبود. می گفت که پدر کاش روی از بر ما، با خود ببری خود همه دردی سری ما. یک پسرش ورا تحمل نکرد، بردش به همان خانه تنهایی و سرد. از رنج و غمی زیاد بشد دیوانه، از رنج و غمی زیاد بشد دیوانه. رسوای ابد از این ویرانه. دیدم جوانه کی به مادر میگفت، دیدم جوانه کی به مادر میگفت کی خواهی به زیر خانه قبرت خفته.